توی این ویدیو میخوام شما رو با تمامی جت‌های جنگنده نسل پنجمی که تا الان ساخته شدن و در نیروهای هوایی در خدمت هستن آشنا کنم. پیشنهادم اینه که تا انتهای برنامه با من همراه باشی، چون قرار قابلیت‌های از این جنگنده ها رو نشونت بدم که هیچ کجا ندیدی. راستی ساخت ویدیوها وقت زیادی ازم میگیره. در عوض یه لطفی بکن و این ویدیوی من رو با لایک و اگر حوصله داشتی با یه دونه کامنت حمایت کن. اولین نسل از جت‌های جنگنده در پایان جنگ جهانی دوم ظهور کردند. این جنگنده ها صرفاً برای حمله به هواپیماهای دشمن و کسب برتری هوایی طراحی شده بودند. این هواپیماها بعد از مدتی به جت‌های جنگنده سریعتر نسل دوم تبدیل شدند که قادر به شلیک موشک‌هایی با قابلیت هدایت بودند. در زمان ظهور جنگنده‌های نسل سوم، هواپیما باید نقش‌های متعددی مثل شناسایی، نبرد هوا به هوا و بمباران هوایی را ایفا می‌کرد. امروزه اکثریت نیروهای نظامی در سراسر جهان دارای جنگنده‌های نسل چهارم هستند. جنگنده‌های این نسل در دهه 1980 ساخته شده، بسیار مانورپذیر بوده و قادر به انجام مجموعه وسیعی از وظایف هستند. از مهمترین و قوی‌ترین جت‌های جنگنده نسل چهارم میشه به داسو رافال، یوروفایتر تایفون و F-15 ترسناک اشاره کرد. با این حال تعداد انگشت شماری از جنگنده‌های نسل پنجم در حال خدمت هستند و تعداد بسیار بیشتری در راه میباشند، در حالی که جت‌های جنگنده قدیمی‌تر در مسیر بازنشسته شدن قرار دارند. شماره 1 سوخو 57 از بسیاری جهات کاملا منطقیه که روسیه جنگنده نسل پنجم خود رو داشته باشه. از این گذشته این کشور هنوز روابط نسبتا سردی با ایالات متحده داره و سعی میکنه در هر جایی که ممکنه در زمینه فناوری و توانایی‌های رزمی وضعیت برابر رو حفظ کنه. برخلاف ایالات متحده که دارای 2 جنگنده نسل پنجمه، روسیه در حال حاضر با داشتن تنها یک هواپیمای عملیاتی که در این دسته قرار میگیره، رویکردی مشابه با متحد خود یعنی چین داره. جت سوخو 57 دارای مجموعه چشمگیر از مشخصاته. سوخو 57 قادر به صعود تا ارتفاع 65,000 پاست و بدین ترتیب سقف عملیاتی بالاتری در مقایسه با F-22 رپتور داره. همچنین این جنگنده نسل پنجمه روسیه میتونه به حداکثر سرعت حدود 2 ماخ تقریباً 2480 کیلومتر بر ساعت برسه. به علاوه میتونه تا 3480 کیلومتر در هوا بمونه. همچنین این جنگنده به طیف وسیعی از تسلیحات از موشک و راکت گرفته تا یک توپ خودکار قدرتمند مجهزه. روسیه قصد داره این جنگنده رو جایگزین میگ 29 و سوخو 27 بکنه. سوخو 57 بیشتر به F-35 و J-20 شبیه تا F-22 که در درجه اول یک جنگنده برتری هواییه. در میون کشورهایی که جنگنده نسل پنجم دارن، روسیه در حال حاضر کمترین تعداد رو از این جنگنده ها داره. سوخو 57 اولین بار در سال 2010 به پرواز در اومد و از زمان معرفیش به خدمت فعال در سال 2020 تنها 22 فروند تولید و تحویل داده شده. شماره 2 چنگدو J-20 در سالهای اخیر چین به سرعت در حال گسترش قابلیت‌های هوایی خود بوده. چنگدو J-20 یک جنگنده برتری هوایی با عناصر رادارگریزی که میتونه رقیب F-22 رپتور باشه. J-20 اولین پرواز خودش رو در سال 2011 انجام داد و در سال 2017 وارد خدمت شد و از اون زمان تا الان بیش از 150 فروند از اون ساخته شده. توسعه J-20 رو میشه تا دهه 1990 دنبال کرد، اما برنامه رسمی تولید اون تنها در اوایل دهه 2000 به مرحله اجرا درآمد. با کمک نقشه‌های به سرقت رفته از F-22 و F-35 چین تونست یک جنگنده نسل پنجم بسازه که جزو تواناترین جنگنده‌های امروزی جهان قرار میگیره. این جنگنده چینی دارای مجموعه‌ای از سیستم‌ها و فناوری‌های رادارگریزیه که به اون کمک میکنه از پینگ‌های راداری دوری کنه. این ویژگی‌ها شامل مواد جاذب و مجموعه بزرگی از حسگرها و قابلیت‌های ارتباطی پیشرفته است. J-20 همچنین یکی از سریع‌ترین جت‌هاییه که تا الان ساخته شده که میتونه به حداکثر سرعت 2.55 ماخ برسه.
این به این معنیه که میتونه با سرعت 2640 کیلومتر در ساعت پرواز کنه. البته فقط برای مدت زمان محدودی. به نظر میرسه که نسخه جدیدی از JB ساخته شده که موتور قدرتمندتر و کارآمدتر WS15 استفاده کرده و ممکنه به اون اجازه بده که حد اکثر سرعت خود رو برای مدت طولانی تری حفظ کنه. شماره 3 لاکهید مارتین F-35 لایتنینگ 2 جنگنده F-35 به‌روزترین جت جنگنده نسل پنجم ایالات متحده است که میتونه بسیار از نقش‌های F-22 رپتور رو با کسری از قیمت این جنگنده قدیمی‌تر انجام بده. این جنگنده توسط لاکهید مارتین و با کمک نورثروپ گرومن و BAE سیستمز توسعه یافته. اولین پرواز خود رو در سال 2006 انجام داده و در سال 2015 وارد خدمت شد. برخلاف F-22 جنگنده نسل پنجمی F-35 به طیف گسترده از کشورها صادر شده و در نیروهای هوایی کشورهایی مثل استرالیا، کانادا، ژاپن و بریتانیا در حال انجام وظیفه است. بیش از 1000 فروند F-35 در حال حاضر ساخته شده و ساخت تعداد بیشتری برای یک دهه آینده یا بیشتر برنامه‌ریزی شده. این جنگنده پیشرفته قادر به انجام همه نقش‌ها از مأموریت‌های ضربتی علیه اهداف زمینی گرفته تا انجام عملیات مراقبت و شناسایی بر فراز قلمرو دشمنه. سرعت و برد F-35 اون رو به عنوان یکی از بهترین جنگنده‌های جهان متمایز می‌کنه. موتور توربوفان پرتن ویتنی اون میتونه تا 43000 پوند نیروی رانش تولید کنه که به اون اجازه میده به سرعت 1.6 ماخ معادل 1896 کیلومتر در ساعت برسه. F-35 همچنین مجهز به پیشرفته ترین قطعات پنهانکاریه که اون رو از دید رادار پنهان میکنه. در همین حال قابلیت برخاست در باند کوتاه و فرود عمودی به اون اجازه میده تا از روی ناوهای هواپیمابر نیز قابلیت خدمت داشته باشه. این قابلیت باعث میشه F-35 همه کاره تر بشه. شماره 4 F-22 رپتور. اگرچه جت جنگنده نسل پنجمی F-22 رپتور دقیقاً یک هواپیمای جدید نیست، در حالی که اولین پرواز اون در حدود 26 سال پیش در سال 1997 رخ داد، اما یکی از پیشرفته ترین جنگنده هایی که تا الان ساخته شده. توسعه رپتور در طول دهه 1980 آغاز شد و این هواپیما قرار بود در نیروی هوایی ایالات متحده جایگزین جت‌های F-15 قدیمی‌تر بشه. به عنوان یک جنگنده نسل پنجم F-22 به گونه‌ای طراحی شده که بتونه نقش‌های گسترده‌ای از جمله برتری هوایی، انجام حملات زمینی و استفاده در جنگ الکترونیک و جمع‌آوری اطلاعات رو انجام بده. در همین حال بدنه کوچک شده هواپیما و ساختار کامپوزیت فیبر کربن اون باعث شده که سبک وزن بوده و شناسایی اون دشوار باشه. در حالی که این جنگنده مقطع راداری کوچکتری داره که صدا به امواج رادیویی کمتری رو منتشر میکنه. دولت ایالات متحده در ابتدا میخواست که بیش از 750 فروند F-22 رو در زرادخانه خود داشته باشه، اما هزینه بیش از حد ساخت اون، یعنی چیزی حدود 350 میلیون دلار به ازای هر فروند، باعث شد که این تعداد در نهایت به 186 فروند کاهش پیدا کنه. این جنگنده میتونه بدون درگیر کردن قابلیت پس‌سوز به سرعت 1.5 ماخ برسه و به موشک‌های ایم 9 سایدویندر و یک توپ M61 مجهز شده. پس جای تعجب نیست که هیچ جنگنده F-22 تا به حال به یک کشور خارجی صادر نشده. ممنونم که تا انتهای این برنامه با من همراه بودید. اگر به این ویدیو علاقه داشتید ممنون میشم که با لایک این ویدیو از من حمایت بکنید.